در مرکز تاریخی شهر سنت پترزبورگ روسیه، مادر 25 ساله و کودک 3 ساله توجک از خبت سیم یک بنای استقامتی در کوچه میلیون نیفتاده خوشبختانه زنده ماندند، ولی وضع سلامتی هر دو وزنین گفته می شود. بنا به اطلاع نشریه‌های محلی از جمله کامسомольская правда پترزبورگ و پترزبورگ 2، این حادثه ناخوش روز 12 میلیون سال 2024 رخ داده. زن 25 ساله امروی پسر 3 سالش به پیش مادرش به مهمانی آمده بود. کودک در نزد تریزه بازی کرده. بالای تور ضد خاموشک‌ها خم شده است، ولی تور به وزن کودک تاب نآورده کنده شده است. در نتیجه کودک از تریزه افتاده است و مادرش خود را از قفای طفلش به بیرون آورده است تا که فرزندش را نجادید. سرانجام کودک به بالکن قبت دوم بنا افتاده است. حالا هر دو را در رانیماسیا بستری کردند. بر اساس نتیجه های تشخیص کودک آسیب پوشیده کاسه‌خانه و مغز سر و آسیب میانه مغز سر برداشته است و استخوان پیشونیش شکسته است. به مغز سرش هوا در آمده است. مادر او با جراحت سر و ستون موره شکسته در رانیماسیا بستری کردند. تفصیلات دیگر این حادثه ناخوش دسترس نیست. هر سال در موسم تابستان از گوشه‌های گوناگون روسیه درباره استرزه از جمله از قبط‌های بالایی بناهای استقامتی افتادن کودکان خبرها به دست میرسند. متاسفانه بعضا این حادثه‌های ناخوش با مرگ طفلان معصوم می انجامند. در گذشته از روسیه درباره استرزه افتادن چندین طفل مهاجران توجک نیز گزارش‌ها به دست رسیده بود.